Turn off subtitle so you don't miss a word. تصور کن یه روز از خواب بیدار میشی. ذهنت شلوغه، مضطربی، اصلا نمیدونی چیکار کنی. به جای اینکه بری با یه آدم حرف بزنی، گوشیتو بر میداری، با هوش مصنوعی درد و دل میکنی. اما سوال من اینجاه، ما داریم پیشرفت میکنیم یا کم کم داریم از انسان بودن فاصله میگیریم؟ تا آخر ویدیو همراه من باش، چون چیزایی که میخوام بگم میتونه دیدگاه تو همیشه به روانشناسی تغییر بده. اگر روانشناسی واقعی رو دوست داری، نه حرفای کلیشه‌ای و انگیزه الکی، حتما ساب و لایک کن، چون نمیخوام ویدیویی که میذارم شما از دست بدید. هوش مصنوعی دیگه فقط مختص برنامه نویسی نیست. الان قشنگ وسط ذهن ماه، از آبهایی که استرابمون رو اندازه‌گیری میکنه تا چت‌باتایی که نقش درمانگر بازی میکنن. اما حرف من اینه، این به نظر شما پیشرفت تو این حوزه یا ترسناکه؟ تو این ویدیو میخوایم واقعیت ها رو بگیم، مزایا، بعد تاریکش رو بگیم و میتونیم به AI اعتماد کنیم برای سلامت روان یا نه. بخش اول، AI دقیقاً چه شکلی وارد ذهن ما شده؟ اول بذار ببینیم چه شکلی هوش مصنوعی وارد ذهن ما شده. آبهای پایش اضطراب و خواب و این چت‌بات‌ها نقش روان درمان رو بر ما اجرا میکنن. الگوریتم‌هایی که حال روحی ما رو پیش بینی میکنن و شبکه‌های اجتماعی میدونن که ما حالمون خوبه یا بده. بر شما تا پیش نیومده شما چند شب پشت سر هم بیخوابی داشتین، از حالتون خوب نبوده، هی آهنگای غمگین رو تو اکسپلورتون میبینین، بعد ترسناکتر، به نظرم ترسناک، رشتم جالب، میدونستین شبکه‌های اجتماعی یا اما الگوریتمش زودتر از شما میفهمن که حالتون بده قبل از اینکه اصلا خودتون بفهمین. و این هم ترسناکه هم جذاب. بخش دو، AI میتونه نقش درمانگر رو بازی کنه؟ بذار رک بگم، الان میلیونا نفر با چت باکس ها صحبت میکنن، درد و دل میکنن، گریه میکنن، حتی میدونستین بهشون هم وابسته میشن؟ حالا پیش خودتون میگین چرا باید بهشون وابسته شه یا درد و دل کنن؟ الان به شما میگم، چون AI همیشه در دست رسه، قضاوتت نمیکنه، از اون ورم خستت نمیکنه، حتی ارزون یا رایگانم هست. برای خیلیا این یه نجاته. اما واقعا درمان بدون انسان ممکنه؟ درمان فقط حرف زدن نیست، درمان ارتباط انسانی، مثل نگاه، مکث، لحن صدا و احساس واقعی. و اینجاست که AI مرز خطرناک داره. بخش سوم، مزایای واقعی AI در سلامت روان. اینجا بی‌انصاف نباشیم، AI مزایایی هم داره. کمک به آدمای درونگرا تو لحظه استرس و اضطراب، کاهش هزینه‌های درمان، کاهش استرس تو بحران‌های لحظه‌ای و دسترسی سریع برای اون آدمایی که درمانگر ندارن یا در دسترس نیستن. و آخریش کمک به تشخیص زود هنگام افسردگی. برای خیلی از کشورها AI تنها گزینه کمک درمانه. پس AI شیطان نیست و فرشته هم نیست. بخش 4، خطرات پنهون AI. حالا بریم سراغ بخش تاریک AI. AI میتونه وابستگی عاطفی
به هوش مصنوعی باشه، جایگزین روابط انسانی یا خطای تشخیص احساس، نداشتن درک اخلاقی واقعی و ذخیره شدن عمیق‌ترین راز ذهنی ما. اما یه مطلب مهم اینجا که میخوام به شما بگم. AI اگر احساس ما رو اشتباه تشخیص بده چی؟ یا نه، یه لحظه وایسین. اگه یه آدم افسرده باشه، یه راه غلط جلو پاش بذاره که اون احساس واقعی نباشه چی؟ این دیگه بازی و سرگرمی نیست. ما اینجا داریم در مورد ذهن، احساس آدم ها صحبت میکنیم. بخش 5. به نظر شما نسل آینده تنها میشه؟ نسل جدید کمتر حرف میزنه، کمتر درد و دل میکنه، اما بیشتر چت میکنه. اگر درمان بشه تایپی، اگر همدلی بشه الگوریتمی و احساس بشه داده، به نظر شما داریم به سمت دنیای تاریک حرکت میکنیم که فقط به نظر متصل باشه؟ شما چطور فکر میکنید؟ بخش آخر، همکاری انسان و AI. به نظر من تو آینده نه AI حذف بشه، نه آدما توی درمان. میتونیم AI رو برای تشخیص، هشدار، کمک اولیه و پایش استفاده کرد. اما انسان برای عمیق‌تر شدن اینا، مثل درمان عمیق‌تر، معنا دادن زندگی، ارتباط واقعی و همدلی استفاده کرد. اگر دقت کنید، اگر این تعادل به هم بخوره، آسیبش سنگین‌تر از چیزیه که ما فکرشو میکنیم. پس باید حواسمون باشه. هوش مصنوعی آینه ماست، نه خوب نه بد. اینکه ما چطور ازش استفاده میکنیم نشون میده چقدر هنوز انسانی. اگه یه روز دیدی ترجیح میدی به جای آدما، انسانا، با یه ماشین درد و دل کنی، این سوال از خودت بپرس. اون روز باید یه سوال خیلی جدی از خودت بپرس. فقط درک میکنه ماشین؟ احساس داره؟ متوجه میشه من چه احساسی دارم؟ باید یک فکر جدی در مورد خودتون بکنی. حالا نوبت توه. به نظر شما هوش مصنوعی AI میتونه به سلامت روان ما کمک کنه یا یه تهدید برای همه آدم؟ خیلی ممنونم تا آخر ویدیو من همراهی کردین. بحث امروز خیلی دیدم ترند شده، بولد شده، گفتم بیایم با هم صحبت کنیم و خیلی جذاب بود که هم الان درگیرشن. شاید این ویدیو کمک کنه به همه آدما. پس اگر این ویدیو ذهنتو درگیر کرد، دوست داشتی، برای اصلا مفید بود، لایک و ساب یادت نره، چون ویدیو بعدی که بهت کمک میکنه نمیخوام اصلا از دستش بدی. تا ویدیوی دیگه مراقب خودتون باشید.